با درود فراوان خدمت شما همراهان عزیز، احمد صادقی هستم با یه ویدیو جدید امروز در خدمتتونم. آیا میشه از یه آپارتمان 250 هزار یورویی که تو جنوب اسپانیا خریدیم توی تابستون بابت هر هفته 1000 یورو درآمد کسب کنیم؟ اگه بخوایم تو اسپانیا خونه یا ملک بخریم چی کار باید بکنیم و راه و روشش چی هستش؟ آیا اصلا صرف میکنه که 250 هزار یورومون رو ببریم تو اسپانیا و سرمایه گذاری کنیم و حدوداً در سال چقدر میتونیم ما از این درآمد کسب بکنیم؟ علاوه بر اینا میخوام یه سایت رو به شما معرفی کنم که یک ویژگی خاصی به نسبت سایت های دیگه داره که آگهی‌های ساختمون و آپارتمان ها رو میده و یک بنگاه معاملات ملکی تو شهر فونخورلا جنوب اسپانیا رو بهتون معرفی میکنم که صاحب سوئدی داره، پر لینکویست. و اگر شما بخواید که توی جنوب اسپانیا مالاگا، فونخورلا، ماربیا، میخاس یا حالا شهرهای دیگه دور و بر تا حدود شاید 100 کیلومتری میتونه بهتون کمک بکنه و اگر اسپانیایی بلد نباشین این بنگاه و این مکلار بیرون میتونه به شما خیلی کمک بکنه تا بتونین اونجا خونه بگیرید. خب اولین چیزی که شما احتیاج دارین برای اینکه بتونین حساب بانکی باز کنین و یا اینکه خونه بخرین تو اسپانیا اینه که یک دونه NI نمبر بگیرید. این NI نمبر رو شما میتونین توی تمام سفارتخونه‌ها و کنسولگری هایی که اسپانیا تو خارج از اسپانیا داره فرمشو پر بکنین براشون بفرستین. یه هزینه فکر می‌کنم دور و بر 100 یورویی داره که پرداخت می‌کنین و به شما یه NI نمبر میدن. اگرم تو خود اسپانیا هستین میتونین به اداره پلیس برین و این فرم اونجا هم هستش، اون اونجا پر می‌کنین و آدرستون رو میدین و اون NI نمبر زمانی که 1-2 هفته بعد 3 هفته بعد موقع که صادر میشه براتون میفرستن و با داشتن اون NI نمبر هم میتونین حساب بانکی باز کنین و هم میتونین خرید فروش املاک انجام بدین. اگر از اون افراد خوشبختی هستین که 250 هزار یورو دارین و احتیاج به وام گرفتن ندارین که هیچی، ولی اگه بخواید وام بگیرین هم میتونین از بانک‌های اسپانیایی بگیرین هم از بانک‌های سوئدی میتونین بگیرین برای اینکه بخواید خونه بخرین. اگه از بانک‌های اسپانیایی بخواید بگیرین، بانک‌های اسپانیایی به خاطر که شما از خارج از اسپانیا دارین بیاین و میخواین سرمایه‌گذاری کنین بیشتر از 70% معمولا بهتون وام نمیدن و باید 30% شو از خودتون بدین، ولی میتونین حالا از بانک‌های سوئدی وام بگیرین و به نظر من بانک‌های سوئدی شرایط وامشون خیلی بهتره و معمولا بهره پایینتری از بانک‌های اسپانیایی به شما میدن. و حالا با 250 هزار یورو شما چه آپارتمانی میتونین بخرین؟ اگر شما بخواین آپارتمانتون رو کرایه بدین خب مسلما باید جایی بگیرین که توریستی باشه که میشه جنوب اسپانیا یا اون قسمتی که بهش میگن کوستا د سول یا اگه تلفظش رو درست گفته باشن یا همون ساحل آفتاب که مثلا شهرهای مالاگا، نمیدونم میخاس، فونخورلا، ماربیا اینا اونجا قرار داره و شما با 250 هزار یورو میتونین یه آپارتمان 80 90 متری 2 تا اتاق خوابه 2 تا دستشویی توالت بگیرین که تقریبا تر تمیز باشه. حالا شاید مرکز شهر نباشه، اونجا شاید گرونتر باشه، ولی توی شعاع 1-2 کیلومتری هم اگر باشه باز توریست پسنده و شما میتونین بعداً کرایه‌اش بدین. یه چیز خیلی مهمه دیگه که باید بهش توجه بکنین اینه که هر قیمتی که شما بابت اون آپارتمان پرداخت میکنین یه چیزی بین 8 تا 12% هم باید بابت مالیات و هزینه‌های جانبی پرداخت بکنین. پس یادتون باشه مثلا اگر یه آپارتمان 250 هزار یورویی دارین میخرین یه چیزی حدود 25 هزار یورو هم باید بابتش مالیات پرداخت بکنین. معمولا زمانی که یه آپارتمان یا یه خونه رو توی اسپانیا میخرین مقدار 15% پول پیشش رو پرداخت میکنین و زمانی که میخواین خونه رو بهتون انتقال بدن و خونه رو تحویل بگیرین بقیه پولم اون موقع پرداخت میکنین. یه چیز دیگه که خیلی مهمه بهش توجه بکنین اینه که شما زمانی که توی اسپانیا میخواین خونه بخرین برعکس سوئد که مثلا یه آپارتمان یا یک خونه رو به فقط یک بنگاهی میدن تا اون بفروشه، تو اسپانیا امکان داره 10 تا بنگاهی بخوان فقط یه خونه رو بفروشن و به خاطر این مهمه که از کدوم بنگاهی داری شما خرید میکنین و مطمئن باشین که سرتون کلاه نره و اون بنگاهی لیسنس و یا اجازه این کار رو داشته باشه. یه چیز دیگه که خیلی مهمه اینه که زمانی که دارین آپارتمانی رو تو اسپانیا می‌خرین باید به همه چیزش توجه کرده باشین و ببینید که همه چیز خونه سالم باشه. اگر خودتون میتونین این کار انجام بدین که خب چه بهتره و اگر نمیتونین حتما کمک بگیرین. شرکتایی هم هستن که در مقابل یه هزینه کوچیکی که شما میگیرن میان اون خونه رو بسیکت میکنن، کنترلش میکنن و به شما میگن که خونه چه ایراد اشکالی داره. به خاطر که زمانی که خونه رو خرید کردین دیگه کسی خونه رو به شما فروخته هیچ مسئولیتی در این زمینه قبول نمیکنه و طبق قانون مسئول فقط شما هستید. و حالا فرض بر این میگیریم که شما آپارتمان رو گرفتیم و میخوایم کرایه بدیم و میخوایم ببینیم که به چه صورتی میتونیم آپارتمان رو کرایه بدیم. معمولا از سایت Airbnb استفاده میکنن. اونایی که تو سوئد هستن میتونن هم از Airbnb استفاده کنن و هم از سایت بلوکت استفاده بکنن برای اینکه خونه‌شون رو بخوان اجاره بدن. خب توی اون 6 ماه 1 سال اول بخاطر که خونه شما آشنا نیستش و اولین باره که میخواین این کارو انجام بدین و خونه رو کرایه بدین، اگر هم تو سایت Airbnb باشین توی اون اول لیست قرار نمیگیریم و مثلا شاید وسطا یا آخر لیست قرار بگیریم و
و در عرض 6 ماه 1 سال زمانی که خونه رو هی کرایه میدین و افرادی که میان اونجا میان و برای شما کامنت میذارن و چیز مینویسن و میگن مثلا خوب بود، نمیدونم جاش خوب بود، مرکز شهر بود، یا مثلا این کسی که این خونه رو داشت به ما خیلی سرویس خوب میداد، به همین ترتیب هی یواش یواش میایم بالا و معروف‌تر میشه اون آپارتمان و به خاطر همین کرایه دادنش هم خیلی راحت‌تر میشه. حالا فرض بر این میگیریم که مثلا خونه شما 6 ماه 1 سال تو ایر بی ام بی بوده و حالا رسیده مثلا به یه وسط لیست و تقریبا میشه گفتش که شناخته شده هستش و این خونه توی شعاع 1-2 کیلومتری مثلا مرکز شهرم قرار داره و حالا میخوام ببینیم چه درآمدی میتونیم ما از این کسب کنیم. معمولا توی اون 10 هفته 12 هفته که تو تابستون وجود داره میشه گفت که تقریبا تمام هفته‌هاشو میتونین کرایه بدین، به خاطر که خب مشتری و توریست زیاده و خیلی سخت اتفاق میفته که خونه اون موقع مثلا خالی بمونه و برای همچین خونه‌ای که 250,000 یورو شما پول داده باشین و مثلا حدود 80-90 متر باشه، 2 تا خواب داشته باشه و 2 دستشوی توالت، میتونین یه دونه کرایه 1000 یورویی در هفته بگیرین. پس توی اون 10 هفته تابستون میتونین حدود مثلا 10,000 یورو از این پول در بیارید. ولی توی ماهای بعدی مثلا توی بهار، پاییز و یا زمستون، بخاطر که توریست خب کمتر هستش، امکان داره که این از این 40 هفته باقی مانده سال، حالا میگیم مثلا شما 20 هفتهش خالی باشه، 20 هفتهشو بتونیم اجاره بدیم و اون 20 هفته هم که اجاره میدیم با حالا 1000 یورو نباشه، مثلا 400 یورو در هفته باشه و قیمتش پایینتر باشه که اونم مثلا یه حدود 8000 یورو میشه که در کل اگه نگاه بکنیم میشه مثلا 18000 یورو تقریبا در سال شما میتونید از این خونه درآمد کسب کنید. البته خب یه سری هزینه‌ای داره که حالا بعد از این کم بکنید. اگر شما توی اسپانیا خودتون زندگی نمی‌کنین، برای اینکه بخواید این خونه رو کرایه بدین مجبورین که از یه سری شرکت‌ها استفاده بکنین که اون شرکت‌ها بین 20 تا 25% از این کرایه رو برمی‌دارن و این سرویساشون رو به شما میدن که خونه رو از شما کلیدشو میگیرن، خودشون کرایه میدن، خودشون به قول معروف تمیزش میکنن، که هر کاری که تو خونه داشته باشه پای اونا میفته، ولی بابتش 20 تا 25% از شما پول میگیرن که حالا اگه بخوایم در از 1 سال نگاه بکنیم از این 18000 یورویی که شما درآوردین حدود 4000 یوروش میره برای اینا. بعد از اینکه اینو ازش کم بکنیم، خونه شما شارژ هم داره. معمولا یه خونه 80 90 متری اگر استخر داشته باشه شارژ حدود 300 تا 350 یورو در ماه داره که خب این شامل بردن زباله و آشغال و مالیات و نمیدونم همه چیز دیگه هم میشه که در کل میشه گفت مثلا در حدود 350 یورو در ماه میشه که در سال میشه 4000 یورو. پس شما 4000 یورو به اون شرکت میدین که خونه رو براتون اجاره بده، 4000 یورو هم بابت شارژ خونه پرداخت میکنیم، از این 18000 یورو که کم کنیم اون 10000 یورو. بعد از این 10000 یورو که برای شما میمونه بین حدوداً 19% مالیات دولت از شما برمی‌داره، به خاطر اینکه شما خونه‌تون رو کرایه دادین که البته یه سری مخارج شما ازش کم بکنین مالیات دولت حدود بین 10 تا 15% میاد که حالا ما میگیریم مثلا 15% باشه یعنی 1500 یورو دیگه از این کم میکنیم و در آخر یه حدود 8500 9000 یورو برای شما میمونه. خب پس نتیجه میگیم که اگه شما یه خونه 250,000 یورویی تو جنوب اسپانیا داشته باشین به طور معمول میتونین ازش 10,000 یورو در سال درآمد کسب کنین که میشه یه چیز حدود 4% از اون سرمایه که شما اونجا گذاشتین. البته یه چیزی نباید فراموش بکنیم و اونی که اون ارزش افزوده‌ای که به این آپارتمان شما اضافه میشه. اگر شما یه آپارتمانی امروز خریده باشین 250,000 یورو، مطمئن باشین در عرض 10 سال قیمت این به 300,000 یورو میرسه. یعنی شما اینجا 50,000 یورو هم اینجوری استفاده میکنین که میشه تقریبا در سال 5000 یورو هم به این شکل به دست میارین که اون 4% سود شما مثلا به 6% میرسه که به نظر من این 6% یه سود خوبیه و البته بعد به اینم فکر بکنین که اون خونه حدوداً مثلا در سال شاید 20 هفته هم خالی باشه که خودتون میتونین از اون توی اون 20 هفته استفاده کنین و به اسپانیا برین و همونجا به صورت مجانی مثلا اونجا زندگی بکنین. و حالا اون سایتی که می‌خواستم بهتون معرفی کنم و گفتم یه سری ویژگی خاصی داره، سایت mimove.com هستش که این سایت حالا ویژگی که داره اینه که تمام اون بنگاهیایی که میخوان بیان و خونه‌هاشون رو آگهی بدن تو این سایت از طرف این سایت کنترل میشن و نگاه میکنن که ببینن که اینا مثلا توی لیست سیاه نباشن و اجازه این کار رو داشته باشن. به خاطر همین شما به عنوان که مشتری اون خونه هستی میخوای خونه رو بخری از یه اطمینان خاطر بیشتری برخوردار میشی زمانی که از این سایتشون استفاده میکنی. خب اون بنگاه معاملات ملکی هم که گفتم میخوام در آخر این ویدیو بهتون معرفی کنم، یه بنگاه معاملات ملکی سوئدی هستش که شاید 20-25 سال اونجا سابقه داره. در حال حاضر رئیس اونجا و صاحب اونجا آقای پر لینکویسته که من خودم آشنایی دارم باشون. سال 2019 اونجا بودم، حدود 7-10 تا آپارتمان و خونه رو به من نشون دادن. البته ما اونجا آپارتمانی نگرفتیم متاسفانه، نشد و بعدش هم که اومدیم به کووید و اینا خورد. ولی چیز جالبی که هست اینه که زمانی که شما با ایشون بیرون میری و مثلا بهتون خونه نشون میده شما اصلا احساس نمی‌کنی که داری با یه بنگاهی این ور اون ور میری. فکر می‌کنی که یه دوستی آشنا یه برادرت هستش که داره با شما میاد و به شما کمک می‌کنه
که تمام ریزکاریایی که توی آپارتمان هستش به شما نشون میده و اصلا هیچ عجله‌ای هم نداره که شما بخواید یه آپارتمانی ازشون بخرید. اینه که من خیلی تایید میکنم اگر شما گذرتون به شهر فونخرولا افتادش که حدود 20 دقیقه شهر مالاگا هستش، حتما به دفترشون که توی مرکز شهر فونخرولا هستش سر بزنید و ازشون کمک بگیرید، بخاطر که اگه شما اسپانیایی بلد نباشه، خب سوئدی اینا بلدن و به شما به زبان سوئدی کمک میکنن و تو تمام امور بتونن به شما کمک کنن. حتی تو اون گرفتن انی نومر میتونن کمک کنن، میتونن کمک کنن که شما وکیل بگیرین، میتونن کمک کنن که شما وام بگیرین و هر کاری که در رابطه با خونه باشه رو میتونن به شما کمک کنن. به خاطر همین بود که من اسمشون رو آوردم و حتما اینجا سایتشون هم براتون مینویسم که چه لینکی داره که شما اگه دوست داشتین برین اونجا و از این شرکت استفاده بکنین. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیو بعدی، روزگارتان خوش.